جناب آقای جان ایلیا تشریف بیارن. اولا قطع بسم حضار محترمی رسانوں عرض کہ زندگی زہر نوشد از لب من، زندگی زہر نوشد از لب من، روح گیتی خروشد از لب من، زندگی زہر نوشد از لب من، روح گیتی خروشد از لب من، موجۂ نوش می چکد ز لبت، موجۂ نوش می چکد ز لبت، چشمۂ زہر جوشد از لب من، چشمۂ زہر جوشد از لب من، خندہ خود را فروزد از لب تو، خند خود را فروزد از لب تو، نال خود را فروشد از لب من، خند خود را فروزد از لب تو، نال خود را فروشد از لب من. غزل زیر محراب ابروان خون است، زیر محراب ابروان خون است، از قفس تاب آشیان خون است، زیر محراب ابروان خون است، از قفس تاب آشیان خون است، مژدۂ خرمن جراحت ها، مژدۂ خرمن جراحت ها، آب کشت بلا کشن خون است، مژدۂ خرمن جراحت ها، آب کشت بلا کشن خون است، غنچه ها زخم، زخم ها الماس، غنچه ها زخم، زخم ها الماس، شبنم باغ امتحان خون است، غنچه ها زخم، زخم ها الماس، شبنم باغ امتحان خون است، بحری مشک کہبار یافتے است، بحری مشک کہبار یافتے است، روئے دہلیز و آستان خون است، بحری مشک کہبار یافتے است، روئے دہلیز و آستان خون است، قاب ہا کف قرابہا تلخاب، قاب ہا کف قرابہا تلخاب، عمدہ خان میزبان خون است، قاب ہا کف قرابہا تلخاب، عمدہ خان میزبان خون است، سادہ پوشان عید عشق نوید، سادہ پوشان عید عشق نوید، آب حوض نمازیان خون است، سادہ پوشان عید عشق نوید، آب حوض نمازیان خون است، گلستان را ضرر رسد ز بہار، آخر گلستان را ضرر رسد ز بہار، تاب دیوار گلستان خون است.